سازمان ملل متحد نسبت به آسیب پذیری شیعیان افغانستان ابراز نگرانی کرد. رئیس هیئت معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان یوناما در گزارشی به شورای امنیت این سازمان گفته که جامعه شیعیان این کشور با خطر آسیب پذیری زیاد مواجهند. او در جلسه توجیهی این شورا چهارشنبه شب 29 آذر به حملات هدفمند بر شیعیان کشور اشاره کرده است. به گفته این مقام یوناما در سه حمله اخیر علیه شیعیان 39 تن جان باختند و مسئولیت تمام آن را به علاوه سه حمله هدفمند دیگر بر علمای دینی شیعیان در هرات که 9 کشته بر جای گذاشت داعش بر عهده گرفته است. نگرانی رئیس یوناما در افغانستان در حالی است که حملات پی در پی و سیستماتیک علیه شیعیان و هزاره ها در این کشور اخیراً به صورت چشمگیری افزایش یافته است. پیشتر گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد هم از افزایش حملات هدفمند علیه شیعیان هزاره در افغانستان به شدت نگرانی کرده و خواهان تحقیقات مستقل در این زمینه شده بود. برای صحبت بیشتر در این باره دکتر حسین یاسا تحلیلگر مسائل سیاسی از مونیخ با ما همراه هستند. سلام، خوش اومدید به برنامه. آی دکتر یاسا، با توجه به گزارش تازه یوناما از آسیب پذیری شیعیان افغانستان، وضعیت شیعیان و هزاره ها را چگونه میبینید؟ نحمدک و نصلی علی رسوله الکریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما و بینندگان عزیز شما سلام عرض میکنم. طوری که شما فرمودین که بنابر گزارش، نه این که گزارش آخر سازمان ملل متحد، بلکه گزارش های متعدد دیگه هم وجود داره که شیعه ها و هزاره ها در افغانستان روزگار خوبی ندارن و از یک طرف طالبا و از طرف دیگه داعش که هر دویشان به نظر بنده دور یک سکه است، دیگه اونها قواعد را، قوانین را وضع کردن که زندگی شیعان را تقریبا غیر ممکن ساختن در افغانستان و از طرف دیگه هم دستای کار میکنن و تلاش های جریان دارن که شیعه ها را و هزاره ها را از افغانستان از لحاظ فیزیکی هم حذف بکنن. یعنی یک جنوساید تمام عیار جریان دارن. این چندمین باری است که وضعیت شیعیان و هزاره ها نگران کننده گزارش می شود. چرا تا کنون شورای امنیت و جامعه جهانی اقدامات جدی انجام نداده است؟ شما درست فرمودین. البته در این مرحله ای که با می حدم که این مسئله بسیار جدی در شورای امنیت سازمان ملل متحد زیر بحث قرار گرفت و نهادهای معتبر دیگه هم در این رابطه تماس گرفتن، از اونا تشکر میکنم. البته کفایت نمیکنه، شما درست فرمودین، باید که اقدامات جدیتر برای محافظت شیعه ها و هزاره ها در افغانستان صورت بگیره و گام های جدیتر برداشته شود. جناب دکتر یاسا، دوام حملات هدف علیه شیعیان و سکوت جامعه جهانی چه پیامدهایی در کوتاه مدت و بلند مدت در پی خواهد داشت؟ خدمت شما عرض شود که افغانستان سرزمینی هست که فراز و نشیب زیادی را در گذشته تجربه کرده و طالبان هم فعلا که در حاکم است در افغانستان، در کابل، اونا به این فکر نباشند که این وضعیت دائمی هست و باز هم ممکن است تغییرات جدیتری زمینی رونما شود. بنابراین بهتر میست که خود طالبان که اگر من خدمت شما دانه دانه یک چند مثالی که طالبا چه کارهایی میکنن، مثلا اونا قانون احوال شخصی اهل تشیع را لغو کردن، اونا در مناطق شیعه نشینی که درس فقه جعفریه در نصاب تعلیمی زنا بودن اونا را لغو کردن، اونها فعلا در نظام طالب ها 50% زنها و 20% افرادی از مربوط به اهل تشیع و هزاره نیستند. حتی اونا طی قوانین آخر تلاش دارند که ازدواج مردای شیعه و هزاره را منع بکنه با دخترای اهل سنت که واقعا
یک کار غیر انسانی است که طالبان روی دست گرفتن و از طرف دیگه هم داعش. و بنابراین ضرورت بر ازی است که اونا باید با یک رویکرد انسانی با این قضایا و تنوع اجتماعی باید برخورد بکنن و جامعه جهانی هم این مسائل بسیار زیاد جدی بگیره. مثل که دفعه گذشته فاجعه در افغانستان آغاز شد، به اوج خود رسید و دامنگیر کل جهان شد، این بار هم بعید نیست که اینمی فاجعه انسانی که در افغانستان جریان داره و با گذشت هر روز عمق آن بیشتر میشه، یک روز دامنگیری جهان باز هم خواهد شد.